دوستاغ قومای گل سلام. ما دو موضوع را که است نرمالی چیرنا منم کوشش مسجد تا کنم یک مذهب دیوم که است تعلقی دو فرد او تعلق که است مثال طور پر در صورت عروسی که مثلا دو فرد یک خاندان که میخواد تشکیل بده. وجهش چرا؟ وجهش از خاطر ازی که منی هر دو از این موضوع که است جذبه که است غالبه و هر جایی که جذبه غالب باشه اون چی که است عقل تای پایه. بلکه مثلا مثال بدم که مثلا معنی زی ما چاری در کب میزنم مثال طور پر مذهب است. مثلا اگر تو بلی گو چیز عقیده داری فرض کو که یک فرد که است هندوی صحیح بزو که است گورم گه که است خدای نعوذ بالله که است باز اگر گو فرد دیگه بگه اینچ که است یار می جاندار است همی که است مطلب تو انسانی مطلب بزو که برتری مطلب ما درونجی ساده که است درو مگم و دیگه فرد که مطلب گوره منچ خدای صاحب نه او دزو که است بد میلگه چرکنجی عقل نیه خو اینچ که است جذبه که است غالبه دیگه همزو خاطر که است او دیا د کشتو مردو که است تیار میشه برای زی گو چرکی جذبه اینچ که است غالب است و گو خو مطلب بازم جانداره مطلب شما که است بوتر که است بگیرین دیگه هم امی سیچویشن مایا و اگر شما مطلب مسلمانان رو میگیرین یا جوز رو میگیرین یا مطلب کریسچن میگیرین که بلی خدا که است یقین داره اما تر اگر شما اینی پارتی مذهبی قاید از نار که است بگن که او که است قد ساینس ٹکراو کنه یا قد عقل ٹکراو کنه او مردما که است کوشش نکی ساینس رو که است ایتر چیزا کنه بند کنه ساینس رو که است بگیره ایتر چرخ بده او در اکسپلینیشن کنه که او مذهب از نار که است صحیح ثابت کنه ده جایزی که مطلب چیزا کنه دیگه او مطلب خلاصه گبی است که کوشش نکی او جایی که ایموشنل تعلق که باشه انسان کوشش نکی عقل را تیپای کنی مطلب او چیزایی که پرودکت عقل است مثل ساینس وری اونار کسته تو بند کنی بریزی که مطلب او چیزی که تو چی جذباتی تعلق داره اور کسته صحیح ثابت کنی صحیح است دیگه هم خاطر که است ما که است کوشش نم که مذهبی موضوعات که است زیاد طرفی که است نرم خبرم که جذباتی تعلق در مردم اگر گوی سیش که مثلا تو بگی یار می مطابق عقل فت نمای او که است مردم د جایزی که او سوچ کنه فکر کنه غور کنه دربارش یا مطالعه کنه دیگه مردم که است چیکار نه که ریاکشن از نه که است جذباتی میشه خود جذباتی ریاکشن است بالکل سیم تینگ که است مطلب من تعلقی دو فرد است اگر یک دیگه خوش داشت چرا که اونجا جذباتی تعلق است هر چقدر که دنیا گرد ورچه در بخوره که آوشنر کارشونه اونا که است تمام چیز را که است در صرف در بنیادی خوش داشتو یک دیگه که است بند مونه دنیا را مطلب مطلب حساب کنو بند مونه تاکه مطلب ایموشن خودون خور که است چیزا کنه لیکن اگر اپوزیت شونه خو همونطور که مطلب مذهبی نفرت است مثلا شما اگر دو فرقه یا دو مذهب که من یک دیگه که مذهبی جنگ منن یا مطلب مذهبی اختلاف ننوشنه و دغم شد نیه که دیگه طرف خوبه بد روست نیه بیگناه نیه چیز است بس زده مورد یا دیگه طرف کوشش نمیتاو کنه منیزی دو فرد که تعلق شی دارن اینجا مگر نفرت ده قول مایه دیگه او که است مطلب ریلیشنشیپ نگاتیو مشن چیزا مشن बेशक हर चीज की तू अकली गवा दे हर चीज की तू समझाओ कनी वो कैसा नमशा उना कैसा दुनिया रा किल कोर मुना ताकि मतलब फिट कना अमो नफरत कैसा उम्र कैसा मुताबिक हम जुबाइरा हो बहर हाल ما معلوم نیه که گپ خوره اکسپلین تنیستم یا نه تنیستم هر جایی که جذبه غالب میشه اون چی کسته عقل تای پای است همزو خاطر ما کسته این دو موضوع کسته کوشش نم که چیت نکنم لیکن بعض اوقات او تر موضوعات هسته که تعلق شي د مذهب مایه یا مثلا تعلق شي د ریلیشنشیپ دو فرد مایه که مو میتونی مطلب اونجی یک طریقه کار بدی یا مثلا گو آیدیا باشه که او کسته عموما عامه مردم کسته یعنی اکثر مردم کسته ازو فایده بال کنه دیگه امروز امزو خاطر باوجود از اینکه ما کوشش نم تا کنم از این ټاپیکی که منی دو فرد است دیگه ما کسته یک اکسپکت از این چیرم و از خود یک ریزن داره ریزنی از خاطر ازی داره
که کلو ما مطلب ولی سوشل میڈیا که مطلب ما یوزنم نوجوان دخترو و بچار کست زیادم زوالا شکایتی والا کست موضوعات ما کست مینگرم دبری زی کست و بعض اوقات میچور آدم بعض اوقات بسیار تعلیم یافته آدم بعض اوقات بسیار دنیا دیده آدم مینگرم که اوتر سجشن میده که مطلب مو کست زور استعمال کنی منی زی موضوع یا فر مثال کست بگرین جی قاعده قانون کست تشکیل بدی یا فر مثال کست یگو ایتر ریسترکشن کست جور کنی زی ریسترکشن زری قاعده قانون کست یا زری دمکی زری ازنا کست میخواه معاشرتی مسئله را که منی زو جذبه غالبه عقل غالب نیه ورکست میخواه ورکست کنترول کنه دیگه ما ایتر بگم چر که ما در دو مختلف ملک زندگی کردم در کویته کسته اکثر و عمر ما کسته در کویته تیش در اونجا را موش کردم خب شما هم خبرین یک قبایلی معاشره است نیم قبایلی معاشره است که منش قبایلی روایات یا رسم و رواج کسته کافی مضبوط است و اکثر مردم یک دیخ میشناسه و مذهبم کسته کلان عنصر کلان غالب است که سورس اخلاقیات است در ما بین مردم تو مطلب هم قبایلی روایات و هم مذهبی چیزا کسته نتنسته تمام مسائل را کسته حل کنه و در مسائل کسته پیدا شده مور و دیوم کسته مغربی ملکام کسته مترس خود خو هم قانون و قاعده هم کسته زیاد است و هم بلیشی عمل درآمد هم مشه مطلب کسته زیاد فوکس کسته بلی فردی چیز است حق و حقوق است و حکومت کم کسته بلیشی چیز ده تو این مسئله در اینجم زیاده در اونجم زیاده ما منی حاضر نمیگم مثلا ما کسته منی انگریز کسته هم کسته است شرع طلاق خو خامخا زیاد است و خوش مخبر استین سو ریلیشنشیپ والا بسیار استرگل نه نوجوان کسته دخترو بچه کسته ما پیش چیم خو مینگرم کسته چطور استرگل شدید من اونجا خو مومگی پابندی دختر بچه یک دیخ نمینگرنه صرف در دوران عرصی یک دیخ میگرنه اینج خوازاده از ریزگی یک دیخ میگرن در اسکول میگرن در کالج میگرن سرکار میگرن اکسپوز آزادم است بلیش گو قسم پابندی منی یک دیخ میشناسم بازم کسته نوجوان نسل بسیار زیاد استرگل نه در این موضوع کسته دیگه و خاص طور پر که اولاد مشن و عرصی مشن یا مسائل کسته بسیار زیاد پیچیدگی آمونه خب من دیتیلش کسته زیاد نمورم لیکن ما خالی نقزموگم که دمزی ماحول اینجم کسته وایلنس هستن هم جم کسته وایلنس ما نمیخوایم مثالا بدم که مطلب روز شما کسته خراب کنم لیکن شما میتونین اخبار اینجور توخ کنین اخبار اونجور توخ کنین خودون جم کسته پیدا کنین که بسیار امو تر که اونجی امو قرار که اونجا مشه مخالف صرف پاکستان مشه نه اینجا کسته امو مشه و هر قوم و قبیله و هر طبقه معاشره کسته منیزی چیزا کسته مشه خب دیگه ما میخوایم کسته اینجا چیز بگم مثلا ما یک سجشن دارم یک اپینین دارم ما قد شما کسته شیر منم امیدنم که مطلب کسته شما فایده مند باشه اگر این کیس مطلب در نظر شما آمد که فایده مند نیه خب شاید وقت شما صرف ضایع میشه که مطلب شما اینقدر وقت دادن اینج کسته گوش کردین به هر حال گو نقصان نمیشه منی معاشره را گو نقصان نمیده از این کسته دیگه مزو خاطر ما کسته اپینین از خود کسته شیر خب در نظر از ما او چیز که مطلب میتونه امپروف کنه ای چیزا کسته مطلب ای تعلقی دو فرد را کسته یامی عروسی را که مطلب امروز کسته مو ایتر مردم خیال نه که ای کسته ده اینوانی ای مطلب مو ده یک صورت یک معاشرتی خرابی کسته اختیار مونه دیگه شما خبرن دزی موضوع کسته از چند ساله که مختلف گروه های آدم کسته سیاسی پارتی هم کسته منیزی گب زده سیاسی افراد هم منیزی گب زده او آدمایی که تعلق شی قد سوشل ورک کسته و نام کسته منیزی گب زده علمای دین هم کسته درباره ازی موضوع گب زده افراد هم گب زده نوجوان هم کسته درباره ازی موضوعات کسته گب میزنه یعنی ایتر محسوس میشه چرا که هر طبقه معاشره از مو کسته درباره ازی گب میزنه تا معلوم میشه که می عروسی کسته در عنوان یک مسلک است در او کسته جور میشه پس چون که یک اجتماعی مسئله است دیگه مزو خاطر ما نقطه نظر از خود ورکسته ما پیش منم نقطه نظر از من است که
دو نوجوان کسی که میخوای عرضی کنه دختر بچه کسی چای ارلی 20 هسته یا ارلی 30 هسته دیپند دیگه مطلب مختلف سوشل بیکگراند مختلف اکنامیک بیکگراند مختلف ایژوکیشنل بیکگراند بعض اوقات لیت و زود کسی هست دمنش بوشی عمرشی ما کار ندارم لیکن اینی کسی ما گفته میتونی وقتی که دو نوجوان کسی میخواه که یک فیملی تشکیل بده وقتی که اونا میخواه عرضی کنه دیگه اونا که هستن ناتجربه کار انسان هستن دیگه تو این زیال اندازه ده که مثلا تو میخوای یک ناتجربه کار انسان تو میخوای سی او یک کمپانی که است جور کنین دیگه مثلا یه بریزی که سی او کمپانی جور شن شما در نظر شما چیز ضرورت داره او سالها تجربه کار داره که از لو لیول که است بالشنا که است ده بال لیول که است خود که است بیر امزو خاطر که است دو نوجوان که ما میخوایم منی یک خانواده تشکیل بده میخوای یک اداره تشکیل بده خانواده یک اداره دیگه یک یونیت یک معاشره است در منیزی همزو خاطر این دو فرد رکسته آیا ایقاز چیزا هستن ایقاز مطلب که است اگر تجربه ندارن کم یک چیزی دیگه داره یک آلترناتیو دیگه داره و آلترناتیوی است که مطلب تعلیم یک قصد ایژوکیت مطلب تعلیم از منی که مطلب کالج برو و اسکول برو سالها کسته ده بعض اوقات تعلیم کسته میتونه نیم گنټه باشه بعض اوقات بعض اکسپکت تعلیم میتونه یک گنټه باشه بعض اکسپکت لیکن اون ترسته که او مخصوص ایریا است نه که مطلب هر نوجوان نسل در نظر از ما کسته او ضرورت داره بیل که ما مطلب شما یک چند مثال بدم تاکه مطلب امی گبر که ما میخوایم بگم امو کسته مزید واضح شنه در امریکا فر مثال اگر تو میخوایی بوری کسته اولی بخری از پیش مثلا تو اولی نداری اونار کسته مگه فرست هوم اونرشیپ کسته فرست هوم اونرز فرست هوم اونرز کسته بریزی که مثلا کسته چرکی حکومت انکریج نه و بعض اوقات کسته میتونه مدد کنه مثلا کسته د آسان شرایط کسته قرضه بده و غیره دیگه مزو خاطر بریزو کسته ریکوایرمنت است که مگه اگر تو میخوای فرست هوم اونرشیپ کنین هوم یا خانه یا اولی کسته چون که یک ذمہ داری است چرا که تو کسته میتونی یک شهر حصه یک شهر کسته که تو اونر زو کسته تو جور میشی خوب فرانت یارد تو بیک یارد تو کسته تعلق شی قد نیچر است تو میتونی کسته از منیزو کسته باز چیزا بیری که پورا ماحول را کسته خراب کنه دیگه ما نمیخوایم موضوعاتی انوایرمنتال را کسته اینجا یا ایکالوجیکال مسائل را کسته باید چرا که موضوع دور میشه هم در دروی خودی خانه کسته سیفتی ایشوز است از گیس بیگر بجلیش بیگر چیزیش کسته و مینتیننس خانه کسته میتونی تو خانه در بخورس پیش کسته امسایارم کسته برای تو کلو چیزا کنی یا فر مثال منیزو کو تایپی پیست باید گو چیز باید که از اونجا گو ناجوری بالشنو پیلاوشنو و غیره که کسته و علاوه زی کسته تکسیشن هم است علاوه مینتیننس کسته تکسیشن چیزا هم کسته دیگه یه چیز است که یک چون که یک ذمہ داری است همزه خاطر تو باید اول ایژوکیشن برای زو ریکوایر نه که تو بر یک ایژوکیشن از کسته میتونه یک گنټه باشه دو گنټه باشه بعض اوقات کسته چند کلاسی نیم گنټه یک گنټه والا کسته تو رو مختلف اکسپکشیات میده از فایننسینگ شی گرفته سیفتی شی کسته گرفته دیگه مینتیننس گرفته تمام از این چیزا کسته تو رو اول مگه ایژوکیت شدی مطلب تو ایژوکیشن مکمل کردی زوات کسته تو پیش موری و همونطور کسته تو میخوای گاڑی بخری تو میخوای اول نه ड्राइविंग लाइसेंस کسته تو مور مگه یک ریزه کتابچه میده تو رو کسته بور کتاب بگر امتحان بدی टेस्ट بدی पास मतलब चीज است که تو ایژوکیت نه چرا که گاڑی کسته سیفتیه نه صرف کسته تو میتونه جان از خود تو بوره تو میتونه جان دیگه کسته در خطر بنداخته دیگه مزو خاطر کسته برای زی یک ذمہ داری چرا که اونرشیپ یک گاڑی کسته ذمہ داری خاطر برای زو کسته تو ایژوکیشن لازمی سیش است لایسنسینگ ایژوکیشن تو میخوای شکار بری برای زو کسته فایر آرم ضرورت داره برای زو اسلحه ضرورت داره دیگه اسلحه کسته هم میتونه خودتور اوگار کنی تو میتونه دیگه انسان هر کسته دیگه مزو خاطر چرا که ریسپانسیبیلیتی والا کار دیگه مزو خاطر برای زو کسته ایژوکیشن لازمی تو هر چیزی که تو برای زو ذمہ داری ذمہ دار است یک میخوای ذمہ داری باشی که تو میتونی خود هم نقصان بدی یا گو کسی دیگر نقصان بدی برای زو کسته چیکار میشه که تو ضرورت یک ایژوکیشن داره ضرورت یک لایسنسینگ داره در نظر شما از هوم اونرشیپ کده هوم چیز دیگه خانه تا پیش رفت خون خانه کرایه میشنی از اونرشیپ گاڑی کده ड्राइविंग लाइसेंस خو نداشتی اونو اوبر میگیری دیگه که نداشتی بس میگیری صحیح که نداشتی پیدل موری سایکل موری موتورسایکل دیگه او خز لازمی نیست
از شکار رفتی نرفتی، قد اصلا گر نکردی قد گنه گر نکردی قد ایرو کنو گر نکردی خونت برز دکان کست گوشت بخر دیگه توخ کنو او قد لازمی چیزا نیست، لیکن برای امزوم چرکی سیفتی والا ایشوه، چرکی ریسپانسیبیلیتی والا ایشوه، برای زو کست ایژوکیشن میخواه. دیگه در نظر شما عروسی از هوم اونرشیپ که در کلان ذمہ داری نیه، از اونرشیپ یک گاڑی که در کلان ذمہ داری نیه، از اصلا دشتو که در کلان ذمہ داری نیه. دیگه تو کسته یک فرد دیگر کسته تو ذمہ داریش میگیری، چای که دختر باشه یا چای که بچه باشه. مثلا اگر دختر عرسینه یا بچه که عرسینه، هر دو طرف تو یک ذمہ ریسپانسیبیلیتی یک انسان دیگر میگیری، ذمہ داری یک فرد دیگه است که تو قد از او وقت خور شیر منی، وسایل ریسورسز خور کسته شیر نی، ایموشنز خود تو قسته شیر نی، تو قد از او خانواده تشکیل میده که منی از با اولتا مای ریسپانسیبیلیتی یک پرو جنریشن و آدمایی که در از تعلق داری بسیار کلان ریسپانسیبیلیتیه. دیگه چطور میشه که مو این قص کلان ریسپانسیبیلیتی والا چیز را کسته تعلق شده دو نوجوان منی، هم دختر هم بچه، من چی کسته گو دیستینکشن نمونم که مطلب دختر یا بچه، نه هر دوش کسته. دیگه یک قص کلان ریسپانسیبیلیتی، قص کلان ذمہ داری والا کار کسته مو بغیر یگو ایژوکیشن کسته. ما باز میگم ایژوکیشن مطلب از منی است که تو برو سکول برو، تو برو کالج برو، تو برو یونیورسیتی برو. ایژوکیشن میتره مختلف موضوعاتی که میتونه دودنه فرد را ایتر جور کنه که اونا کسته مو ذمہ داریای خور کسته ده احسن طریقه کسته ادا کنه، ده بهتر طریقه ادا کنه و زندگی یک دیخ بهتر کنه. بچه زندگی دختر بهتر کنه، بچه دختر زندگی دختر کسته بهتر کنه. دیگه اینجی کسته دیگه در نظر شما چطور میشه؟ مثلا بیل ما کسته چند مثال بدم تا که مطلب کسته او اکسپکت که در نظر از ما زرد ایژوکیشن داره تا که شما رو مطلب احساس شونه که آن واقعی یار ایژوکیشن است ایتر نیست که فر مثال بگیار چند که مو نسل ها میتر مردم عرصی کده ایکو بابای مو کده عجب باکل مو کده اونا عرصی کده نه اولاد کتکن سنبال کده نیال ده جنریشن از مو که ما شما ممکن نه برای که ایژوکیشن لازمیه. خب بیل ما کسته چند اکسپکت از ایر کسته ما بگم ما مثالی اصلا اونرشیب دادم، گاڑی اونرشیب دادم، شاید شما بگین یار نه ای هر دو موضوع بالکل مختلف موضوعات است. ای کسته وار کس میتن عرصی کنه، خالی دختر باشه بچه کنه بس نکاح بخوان بس بور دیگه. دیگه خو چرا ما کسته اینجا امفسایز نمو چی تایپ ایژوکیشن تو کو گا زمانه که بود مردم کسته خود یک سوشل سپورت داشتن در عنوانی ایژوکیشن کسته که تجربه پیشنه نسل کسته در نو نسل کسته میرسید. مردم کسته در منی جوینت فیملی سیستم بود که منی از جوینت فیملی سیستم اول خو مادر پدر از نکسته یاد میداد، مطلب هوم اکنامیکس و چیزار مردم توخ کدام کسته یاد میگرفت و اقتصادی قصد دایورس نبود، اقتصاد ساده بود، تمام مردم تقریبا تمام مردم کسته زمین داشتن، دهقانی میکردن، پوری مردم مال داشتن، مالداری میکردن. چرکی شعبه ها کسته تقریبا یک رنگ بود و مردم یک دیگه خور کسته میشناخت، خانار میشناخت، فامیلیر بود یک دیگه خور میشناخت و یک نوجوان نسلم که عرصی میکرد اونج کسته سپورت چند جنریشن بود، اونج بابیش بود، ایکا و باکولش بود، خاله کاکا ماما هر کس در طریقه اسکوت و لایف هم کسته سیمپل بود. دزی دور که مومشنی و کسته نمانده پروفیشنال کسته بسیار چنج شده، زندگی بسیار چنج شده. یک جوره که عرصی مجبور ده دیگه ملکا بوره، مجبور ده دیگه شهرها بوره، مجبور بیخانه بسیار سپیشلایز تایپ ایژوکیشن کنه. دیگه همزو خاطر کسته ای توقعاتی معاشره کسته اسپیشلایز شده، بسیار پیچیده شده، بسیار دیماندینگ شده، بسیار تایم کنزیومینگ کسته شده. دیگه کستم زو خاطر از وسی ایکا بابا، از وسی خاله ماما کاکا باکول از وسی زنا برو بدر شده. دیگه شما یک مثالی افریقایی کسته شندین که مگه بریزی که تو یک دنه اولاد را میخوای کتکنی بریزو کسته پورا دهات دا کار دارم که بریزی که یک بچه کلان شونه بریزی پورا یک دهات یک جایی که بشه یک بچه را کتامونه. مطلب از او است که یک پورا دهات یک جایی که بشه بایله یک بچه را کسته میتونه تعلیم بده دگو جایی کسته بیرسه. یعنی مطلب مثالی ما مثال از خود کسته ما میدم دیگه کوابی از ما کسته اسکول نرفتن، کوابی از ما کسته تو مر شاید بیسیک چیزا خیات میداد،
لكن بريزي كي مو داينجي بيرسي بشكل جوجا قص كتانيا لكن تامي هادرم كي مورسته بريزي كستا اوغو تیچر بودا بلوچ تیچر بودا پنجابی تیچر بودا ایرانی کستا بودا ترک بودا دیگه انگریز بودا سیاپوست بودا خلاصه کستا عرب بودا یک انواع مختلف اقوام مختلف ایسه دنیا کستا منیزی رول پلی کده تاکی مو د زیلی ولی د انج کسته مطلب د ایژوکیشن تک هته کسته برش بیرسن از واسه ایکوابیزمو برو بدر ایکوابیزمو کسته پورا خاندولیکای کدور کسته properly کسته نمیتونست مناهم صرف مو منار لمریاد ده کسته نمیتونست تو کو برای تربیت از مو کسته چه قص کلو انسان کسته انوالو بوده اونو مطلب از واسه که مگه برای زی که اولاد رو میخوای کلان کنی تو کسته ایکا بابا از واسه ایکا بابا کسته برو بدرسته دیگه مو تر کسته یک فرد را او کسته بالکل پرفکت او خو یک دیهات رو ولا سیچویشن گپ میزنه تو مخ درو شهر گپش میزنه دزی دوری سوشل میدیا که مردمار کسته انفارمیشن بمباردمنت میشه و چیزایی که نارمل بنه لایف است اونار گلیمرایز میشه مثل ریلیشنشیپ بری جای کسته خو آل یک دختر یک بچه کسته پیشی تی کلی کوابیخ بسیار کم وقت میشنه تی کلی آجو باکل بسیار کم وقت میشنه او تی کلی فیلمای انډیا و هالیوود و بالیوود و لالیوود و از انواع و اقسام فیلم و درامای دیگه او گنته ها کسته در روز کسته میشنه دیگه او منیزو دراما منیزو تیوی چیز نشون میده گلیمرایزد خانه نشون میده گلیمرایزد لایف استایل کسته نشون میده ریلیشنشیپ را کسته اونا کسته ریلیشنشیپ پرکتیکال وانا نه که مطلب یک دنه دختر یک بچه مایی که مطلب مو زندگی یک دیگه بهتر کنی شخصیت یک دیگه خود کسته بهتر کنی و اگر اولاد میشه اونار کسته از این جنریشن کسته اونا کسته زندگی از نه بهترتر از زندگی کنی تعلیم از نه بهترتر انسان ها کسته باید او بلیزو چیزا فوکس نیه اون کسته ریلیشنشیپ گلیمرز میشه یک دختر بچه که دانس که داری و مختلف دنیا جر چکر دارین خوردارین تیت که دارین او صرف دمزو گلیمرز پارت کسته دمزو حد کسته ریلیشنشیپ را کسته نشون میده دیگه مزو خاطر کسته اینج کسته ضرورت داره که مطلبی دختر بچه که ماین به شک اونا ارلی 20 باشه ارلی 30 باشه فرق نمونه در هر ایج کسته اونا تا هنوز نتیجه کار است اونا ضرورت دارن که مطلب او گلیمرس پارت کسته انلرن کنه و هو حصایشی که واقعی پرکتیکل است برای نه کسته اونا را کسته یاد داشتن خب ما کدام ایسه کسته اونجا ضرورت داره که مطلب یاد داشتن از تمام کلام ایموشن است ما متر گفتم که ریلیشنشیپ دو فرد کسته ایموشنل است ایموشن که بسیار پیچیده موضوع هم است بسیار پیچیده هم است فهمیدوش هم که منیجمنت کدو ایموشن که بسیار چیز است چرا که مردم ها که بسیار میکس اپ منه ایموشن زره که قد فرد که ایموشن زره که قد کلانتر گولی دنیا که گلوب او چیزایی که منی زندگیش زیادتر اهمیت داره یک بلوک مردم ها وقت که استرس میشه اونا که کوشش نکی استرس خورا بلی ایموشنز که فوکس کنه در جایزی که مسئله که او ایموشنز را یا او استرس را که کاز نو بلی ایزو مسئله که فوکس شونه دیگه یه چیزا که یاد دو میخواه دیگه من نمیگم که ما سایکولوژیست که اینجا جوشن نه یک ریزه کورس یک ریزه چیزا که نیم گنٹه یک گنٹه والا که او ایزیلی میتونه مطلب که یاد بده که مطلب استرس که مایه یا ایموشنز که مایه تو ایموشن خورم بفهمی ایموشنی فرد دیگر که تو قچی ایموشنل تعلق داره اورم که بفهمی ایموشن خود چطور که تو منیج منی و سورس استرس سورس ایموشن نگاتیو ایموشن که میشه اونا چطور پس منی چطور تو پازیتیو ایموشن ار بوست منی چطور تو ریلیشنشیپ پورا چیزام یک ریزه ایژوکیشن است یک ریزه چیزا که است ایر مولا نمیتونه ایر مثلا یک بابا نمیتونه اجای باکول که است نمیتونه خاله کاکا ماما نمیتونه یک دنه سایکولوژیست ماهر که است میتونه دنه ریزه کورس یک ریزه پروگرام را که است تر جور کنه و او که یاد بده چیزا که یک ریزه و او که کافی این یک ریزه کورس که یک ریزه ایژوکیشن که میتونه تعلق را بسیار مضبوط کنه و بسیار امپروف کنه بسیار مسائل بسیار خاندان را میتونه بچاو کنه بسیار ریلیشنشیپ را میتونه بچاو کنه کوالیتی ریلیشنشیپ را بسیار که مضبوط میتونه یک ریزه اکسپکت که
دیگه اکسپکت که مطلب در نظر من بسیار امپورتنت است و نیوتریشن است. خو هیلت بسیار کلان اکسپکت است دیگه. او یعنی شما هم خبر هستین که خوراکی که ما در مخوری یا مدرن لایف استایلی که ما در منیزی کست کلان میسمیچ است و یک بلوغ ناجوریا کست واید اسپریت است، از دیابتیز گرفته، از هارت کست گرفته، از کانسر کست گرفته، از نفسیاتی مسائل کست گرفته، از جنسی مسائل کست گرفته، تمام از یک بلوغ کلان از نکسته قد نیوتریشن داره دیگه مزو خاطر کسته و خوراکایی که مطلب مو تهانو تبال پخته کدره بودی و صرف کدره دین شما میمانیای خور کسته مینگرین مردمار مینگرین خالی کسته چرب و روغن و مساله و شیرینی کسته که دری دیگه اون خو نیوتریشن خو نداره، اون تمام سورس ناجوری کسته اکثر شی دیگه مزو خاطر یک ایژوکیشن یک نیوتریشن یک شورت کسته یک نیم گنته یک گنته وری کسته بسیار لایف را کسته امپروو نه صرف از ناجوریا بلکه نفسیات شم کسته امپروو جسم امپروو نفسیات امپروو تعلق را کسته امپروو صحتمند فیملی صحتمند اولاد صحتمند چیزا کسته کاستی چیزارم کسته بسیار کم من اکسرسایز دیگه ایسا کسته که مو نارمالی یاد دادن همشه که مثلا کسته تو چطور کسته مثلا خود خور کام داون منی، چطور کسته خود خور ریلکس منی به شک کار تو اگر ذهنی کار که مطلب منیشی تنس است چطور دو دانه فرد آردوشی یک نسل نوجوان نسل است چطور یک دیگه سپورت کنه که نه مطلب هیلدی باشه نه استرس خور کسته تو پس منی چای کو جسمانی کار نه اکسرسایزی چی برش که هیلت چی مینتین باشه یا فرض مثال تو ذهنی کار نه دیگه همزو خاطر فیزیکال هیلت هم کسته کلان حصه یک هیلدی فیملی است که مثلا کسته چیزا نمشه دیگه کسته تعلق شی قد پیتوجین اون چیزایی که ناجوری جرمنه مثلا کسته وایرل انفکشن یا بکتریال انفکشنی که چرکی دو فرد دیگه اونا خو منی زن شوی دیگه المازیات موضوع رو از نمونم چرکی معاشریز مو کسته بریزی چیزا کسته اوپن نیست لیکن یه حقیقت است که باید دکتر ها کسته کورس بگه که یار مثلا کسته دختر بچه که مثلا کسته اینجا مایه چیرنگا جنسی ناجوریا پیلا همشه که بلد بورن ناجوری که زیری خون مایه و ناجوری که زیری فلوید از جاندم مایه آوائی که از جاندم مایه نه فلوید شکسته دیگه نه خواست خود انواع و اقسامی کسته ناجوریا کسته میتونه داشته باشه اینجا هایجین مثل صفایی و صحت و هیچ چیزا کسته خود یک ایژوکیشن میخواه دیوم کسته درباره چینجیزی که در من جانی چیزا کسته مایه خاص طور پر فیمیل که مایه مثلا کسته زن دوران پرگننسی یا پیش از پرگننسی بعد از عرصی اینا خو کټه ایژوکیشن کټه هیلث پارت است کټه چیزا است دیگه اینی مطلب اینی چیزا علاوه زو کسته اکونومیکس خانه دیگه خو تمامی از مخبری که دیگه اکونومیکس کسته بسیار کلان رول پلی منه هم برای صحت جسمانی صحت هم برای ذهنی سکون کسته هم برای ترقی خانه کسته دیگه ما نمیگم که مطلب اینجا خالی آمدنی زیاده باشه نه مثلا هر چی کس که آمدنی هر کس که دارن او نارگه مطلب یاد بوده که هر چی چطور اینویست میشه مثلا کسته چطور کسته بجت خو جوړنین چطور کسته نار مینتینین چطور کسته چې زمونین خوی خو مطلب یک کټه یګری او قسم مطلب نه مطمئن نیم घंटा والا ایژوکیشن که مطلب یک آدمی که دزی فیلدا کسته ماهر است دیگه خی کباب نمیتونه مطلب گودن مولا نمیتونه گودن وکیل نمیتونه کار یک پروفیشنل آدم که مطلب زیاده که مطلب چیزانی تو مثلا مختلف تاپیگار کدامش که کم تو چیکار نه که مثلا یک آدمی امونی که مطلب برای هیلت خود توجه داره برای ایموشنز خود توجه داره کسته برای چیزا کسته اقتصاد خو کسته تو هر اکسپکت از نه کسته ریسپانسیبیلیتی ذمہ داری است و هر اکسپکت تو توجه دی برای بهتری چیزا کسته مور گامی تر کسته حق و حقوقی مطلب یک دیگه خور کسته که دواره شی خبر باشه که یار فر مثال و یک علیده فرد است مثلا از خود حق و حقوق داره دیگه مثلا حق و حقوق یک دیگه خور کسته خیال کنه تو یک ریزه چیز کسته مثلا کسته اونو چیزا بس دیگه کسته کلچری خانه که مثلا یک ریسپکتفول کلچر باشه مثلا یک کلچری که مثلا بفهمه که یار مثلا تو یک دختر یک بچه که ما فر مثال کسته مثلا تیگ مثلا دو مختلف خاندان آمدن لیکن اونا که یک نو خاندان تشکیل بده خب باید از خود خالیده کلچر داشته باشه که او کلچر از او کسته ریسپانسیبیلیتی ای که وابی نه دختر نه از بچه
این بچه دختر بچه که ما یک نوع خانه تشکیل میده اینا ریسپانسیبل آدم اونا باید خودون چی کلچر خودون خود تشکیل بده، یک نوع کلچر خود بس فامیلی خودون چی که منیزو کسته خودون چی کمفورتیبل باشه سو باولاتای که ما اونا بهتر انسان ها کسته منیزو باشه. پس اونا یاد دادشن یار که مطلب کسته شما چطور میتونین یک خوب کلچر کسته منی خانه کسته تشکیل بده. یک ایژوکیشن است منیزی میتونه ملا رول ادا کنه، وکیل رول ادا کنه، टीचर्स रोल अदा करना आम माशरा कस्ता चीज़ा करना तो को दिगा लाजमी नहीं है कि मसलन वो रस्म रिवाज की از پیشنه جنریشن کده یا از او کده جنریشن کده دیگه اونا رو کسته تو فالو کنید نه تو هر خاندان میتونه از خود یک نوع کلچر کسته یک نوع چیزا کسته جور کنم تا که هر کمپانی کسته از خود یک ماحول در از خود یک کلچر در از خود یک چیزا داره دیگه تو مطلب مو میتونی دیگه موضوعارم کسته منش بیری بده که این ویدیو کسته کافی دور دراز میشه در نظر من چند مثال که دادم قسم کم واضح نه که چرا کسته مطلب ای ریلیشنشیپ که مطلب منی دو فرد است منی جو کسته ایژوکیشن بسیار کسته لازمی است ان لرن کدو یک گلوک متریال یک گلوک چیزایی که مطلب از منی سوشل میڈیا یاد میگیری یا فر مثال استروی پاپولر میڈیا یاد میگیری مثلا استروی هالیوود و بالیوود و استروی چیزا که مو یاد میگیری یک گلوک از چیزا کسته زردی ان لرن کدو است بعض اوقات مردمار ما میگردم که کسته کوتس میرن کوت میرن که یا مثلا گو گانا یا گو شعر کسته میرن اونا ایژوکیشن نیه اونا کسته تو صرف एक्सप्रेस कदो इमोशन या सुद कदो यगो इमोशन कस्ता आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कस्ता बाल कदो यगो कोट कस्ता शायद तुरा मु वक्त टेम्पररी कस्ता शायद तुर सुकून भी शायद तू ग्यारह में आवाज़ दिल मस्त है लेकिन यकीन किन की वो चीज़ा कस्ता द रिलेशनशिप आर कस्ता बेहतर न मेतना वो चीज़ा कस्ता इम्प्रूव न मेतना तू प्रॉपर सही कस्ता एजुकेशन मुख्तलिफ एक्सपर्ट कस्ता में खाए او تیم که است تو میتونی تایم خو منیج کنی ریسورس خو منیج کنی ایموشن خو منیج کنی که خودت هم خوش باشی یک فرد دیگر هم که است تو بتونی خوش نگاه کنی و زندگی زورم که است بهتر کنی و ایتر که است معاشره اوورال که است میتونی چیزا کنه تو کنی بسیار زیاد اینوستمنت میخواد بسیار زیاد کوشش میخواد در هر لیولی هر خاندان لیول که است چیزا که است کوشش میخواد و چیزا که است از شعور ما از چیزا ما دیگه ای که مطلب مو بگیار مو نخواهید زور کسته دنده زده لغت زده مشت زده قانون استعمال کده شکایت کده و جرگه کده و زیر قومی میتینگ کده و دمکی داده و زیر زی چیزا کسته مو میخوایی معاشرتی مسائل خوره و خاص طور پر ریلیشنشیپ دو فرد را که ایموشنل ریلیشنشیپ همونطور که ما گفتم که ایموشنز که ما عقل تای پایم شه و دختر که از خود فامیلی داره یا بچه که از خود فامیلی داره اونم خو ایموشنل ریلیشنشیپ داره اگر اونم که اینوالو شد اونم قد عقل خونه مای اونم شما خبرن که قد چیزی خو مای قد ایموشنز که استمانی چیزا که است اینوالو میشه پس یک باری دیگه هم که استمام میگم که چون که مختلف افرادی از یک قوم که ما فرد چی هستم دوباره از این موضوع گپ زده ما ایتر محسوس کردم که مطلب این موضوع که است حساس است دیگه ما ایتر محسوس کردم که سجشنی که تهانوز اسپیش چیم از ما تیر شده مختلف آدم ها که است که داده در نظر از ما او سجشن ها که است این نمیتونه این مسائل را که است حل کنه این مسائل که است تعلیم میخوایم بریزو د جایزی که مثلا جرگه کده و قومی کده و میتینگ کده و دمکی داده و زور زده و این چیزا کنه د جایزو که است هر فرد که است که مطلب اگر کانفرنس هم اگر مشه یا مثلا چیزام که است شونه اکسپرتا که است د غلطاش نه مختلف اکسپرتایزر انالایز کنه و بریزو که است ایژوکیشنل متریال تیار کنه برای دمی باشه برای عام آدم باشه ساده فهم باشه برای اتنا که مثلا یک دانه او تر پیچیده کورس جور کنه تر پیچیده چیز جور کنه که بله سری مردماتش نه بسیار ساده بسیار پرکتیکل بسیار د ساده زبان که مطلب یک آدمی که اسکول لا نرفته باشه اونم که است سرش خلاص شونه اونتر این ساده ساده که است مو ریز کورس هر اکسپکتزی که است چیزام شو باز کورس ایش که است میتونه عمومی باشه تمامی ده بعضی است که اسپیشالایزد ما خو میتونه اور که است فردی ددشنه به هر حال دیگه مطلب یک موضوع بود که در نظر از ما اهم بود و یک ایده یک سجشن بود که در ذهن از ما بود که ما میخواستم قد دوستا و قوما شیر کنم شما میتونین از ما که بهتر ایده داشته باشین یا شما میتونین بگین که هر ایده که تو میگی توتلی گاربیج مثلا که است بالکل ناکارآمد است
مردوی شکست قبول دارم. دیگه اگر شما گو تنقید دارین یا گو ایدیا بهتر دارین یا گو سجشن دارین که در نظر شما میتونین که کال کردن نه چرا که ما میتونیم مصروف باشم میتونی چرا که ذاتی زندگی خود خبر انسان که بعض اوقات مصروف میشه نمیتونه هر کال را که ریترن کنی. دیگه موضوع خاطر اگر شما گو موضوع دارین واقعی گو گپ دارین واقعی گو ایدیا دارین که در نظر شما میتونه در صورت سوال باشه میتونه در صورت سجشن ایدیا باشه میتونه در صورت تنقید باشه بلی از ما یا بلی گپ از ما یا بلی یکو اکسپکت که ما گفتم دیگه در صورت آدیو یا صورت ویدیو میسیج از ما برسنین. اگر ما دیدم که واقعی او میسیج میتونه برای فایده عمومی داشته باشه ما ضرور کسته انشالله کسته نشر منم.